خب تشکر میکنم. من انتظار داشتم که همین سوال میشود، چون هر صحبتی که انجام میشه میدهم این سوال میشود. مثلا ما داریم بهترین روزنامه‌نگار ولی در رسانه‌ها کار نمیکنن. دلیر میتونست در یک رادیوی چون صدای خوب دارد، خوب مهارت خیلی زور خوب دارد، اون میتونست در یک رادیو، یک تلویزیون، یک جای دیگر فعالیت پرثمر داشته باشد. چرا خبرنگاران آزادی با فعالیت بلاگری مشغول نمیشوند یا بی بی سی؟ من تحقیر نمی نویسم، شما تحقیر نمی نویسین، دیگر روزنامه‌نگاران تحقیر نمی نویسن، ولی خب یک نفری که نمیدونه تحقیر کردن چی جرم دارد اون می نویسه، ولی یک چیزی فحش میمونه بینندش به میلیون میرسه. یک چیزی که مثلا یک کس مسخره کرده است، یک شوخی هایی که اون سازنده نیست سوزنده است، اینا میگذارد میبینه که بینندش اینقدر زیاد میشود که روزنامه ها موقعشون از دست دادن، چون خوب جای اونها اینترنت گرفت. درست است. حالا همین اینترنت، شبکه‌های اجتماعی بعضی از وظیفه‌های روزنامه‌نگاری را گرفته است، بعضی از مسئولیت‌های رسانه‌های روزنامه‌نگاری را گرفتند. چون در ما همین طور شده است که بعضی از رسانه‌ها فقط فکر خودشون همین آوردن که راهبر گذاشتن، مؤسس آورد در اونجا راهبر گذاشت، فکر میکند که همین پگاه از کار میرود و پگاهش آخر دنیا است براش. تمامی درآمدها رو میگیره فقط برای خودش میکنه، خانه و ماشین در و همه چیز برای خودش میکنه، ولی برای روزنامه، برای پیشرفت اون وسایل اخباری عامه‌اش هیچ کار انجام نمیده. مثلا به کجا رود؟ آزادی پر از روزنامه‌نگار شده است، بی بی سی پر از روزنامه‌نگار شده است که اون معاش خوب میدن، میتواند که مواد کسب کند، ولی اون زندگی دارد با 800 تومان 900 تومان با 1000 تومان نمیتونه مواد کسبی بکنه. ژورنالیست امروز اکثرا هم کسبان ما از گفتن حقیقت در دلخواه موردها با استثنای چند نفره خود سنزوری میکنن. نمیگم که نمیگن، خود سنزوری میکنن، احتیاط کارن. ما هم انسانیم، ما هم هر حرفی بد می نویسن، هر حرفی یا تحقیری هم که باشه برای ما هم سخت میرسد، ولی که میشد که من برای اونی که یک هم کسب خود با اصلاح دلیل مولی خیچیش نکردن هم چیزی که بود هم تا موندن. شاید که من همجا یک حرفای دیگر هم میگفتم همش پخش میشد، گپ کلوچه خیلی زیاد میشد و بعدا میگفتن بیا خودت نه شیخونموز میگفتن که دهشت سیدیسون، ولی این حرفا زیاد نه اگه بعضا یک گپ بود که صدای سیدیسون رو محکم کردن، یعنی این حرفا شد. بعدم شما خودتون با خودش خودتون رفتید یا یک اون اشاره از جانبی روبریت مقامات شد که شما ترک کنید این وظیفه رو؟ وظیفه سرمحرری رادیو اومد پیام شهری یک ناظر منطقوی اومدن و گفتن که چرا همین صورت ازبکی را پخش کردید، ولی ما گفتیم که شما کی؟ از ناحیه شهری نو بیش از 70 نفر به سوریه رفته بودن. خب ما این مسئله را بر مورد بحث و بررسی قرار میدادیم، همین مسئله ها را عامل‌ها پیشگیری کردن اینا موافق شده بودیم که شما مؤسس یا رادیوی پیام شهری نو رادیو شما در هنگامی که فعالیت میکردیم رادیو شما است. سلام سیدیسون. سلام علیکم. ما می‌نداری خیلی بیان میکنیم که شما مصاحبه رو داره با ما رو قبول کرده. تشکر. پیش از همه و بعدم میخوایم که اطراف فعالیت کاری شما با شما صحبت داشته باشیم، اطراف فعالیت ژورنالیستی شما و بعدم اطراف فعالیت بلاگری شما، یعنی که بعضی مسائلی که در شبکه‌های اجتماعی مخصوصا در یوتیوب پیش اومدن مشکلات در این باره هم میخوایم با شما مصاحبه کنیم. شما گفتید که خط پرده کجا هستید و فعالیت کاریتون رو نخست در کجا شروع کردید؟ من ختم کرده دانشگاه ملی جمهوری تاجیکستان فاکولته روزنامه‌نگاری هستم و از سیم کورسی وقت 5 ساله سال سیوم. بله از سال سیوم من در اول یک روزنامه ورزشی
پیک المپیک کمیته ملی المپیک جمهوری تاجیکستان بودن. در اونجا یک حدودی 2-3 ماه فعالیت داشتیم که اونم ختم کردید و همچون نطاق یا اینکه همچون ژورنالیست، همچون نویسنده خوب مقاله ها آماده کننده گزارش ها بله فعالیت داشتیم و بعدا به صدای دوشنبه اومدیم. اینم هنگام دانشجویی است. حدودی 7-8 ماه در صدای دوشنبه فعالیت کردیم. بعدا همکاری ها بود با دیگر روزنامه ها، مخصوصا خب با روزنامه جوانان تاجیکستان یک مدت همکاری داشتیم و یک روزنامه دیگر که قبل تر کشاورز بود بعدا جامعه شد، حالا فعالیت هم نمیکند. این در یک ماه 2 مرتبه چاپ میشد. در اونجا صحیفه های تقریبا 13 یا 14 در اختیار ما بود که صحیفه ورزشی بود. یعنی ما اولی فعالیت خود در سمت ورزشی بیشتر روانه میکردیم، چون خود شما هم میدونید که به ورزش مشغول بودیم و به همین خاطر دوست می‌داشتیم که بیشتر مطالب ورزشی بنویسیم. و بعدا با دعوت استاد جاوید مقیم که استاد زیاده از ژورنالیستان مثل من هستند و اینترنیوز، شرکت اینترنیوز که یک لایحه رادیویی داشت و اونجا رفتیم و آماده کردن گزارش‌های رادیویی اونجا آموختیم و در اونجا هم گزارش هم می‌آموختیم، هم گزارش پخش می‌شد، هم برای ما گنرار می‌دادن، یعنی حق قلم می‌دادن. یک مدت در اونجا فعالیت کردیم. اینم زمان دانشجویی. این هنگام در زمان دانشجویی بود و بعدا اومدیم به رادیوی امروز. 5م کورس بودیم. ما در رادیوی امروز فعالیت را آغاز کردیم تا به سال 2011-12. خب یک مدت معاش ما را سری وقت در رادیوی امروز ندادن و همین طور ما 4 نفر استعفا داده بودیم. من، خیرالله عبدالوهاب، امید جان سعدالله و سرویناز روح‌الله که این روزها هر یکی در وسایل اخباری عمومی مختلف کشور فعالیت میکنن. از اونجا رفتیم، همه هر جا رفت. من رفتم از اونجا به روزنامه فرش، بعدا اومدم به خب رادیوی خاور، بعدا در شهر نو رادیوی پیام شهر نو کشاده شد، حکومت نوحه کشادن و مرا همچون سرمحرر در اونجا دعوت کردن و چندین سال در حدود 3 یا 4 سال در رادیوی پیام شهر نو فعالیت داشتیم و بعدا دیگر بار اومدیم باز به رادیوی امروز تا ماه فوریه سال 2022 در اونجا فعالیت کردیم. از ماه فوریه این طرف حالا در رادیوی تاجیکستان در اداره تحلیلی، محرر اداره تحلیلی رادیوی تاجیکستان است. پیام شهر نو رو ذکر کرده. شما با پیشنهاد کی رفتید؟ پیام شهر نو مثلا بنابر شنیدیم ما با گونه مؤسسی همون رادیو شما هستید، یعنی در تأسیس یابی همون سهم بسیار بزرگ گذاشته هستید. کی شما را دعوت کرده با این رادیو و چی طور شما رفتید؟ خب تشکر میکنم. این سوال دیگر کسان هم میدادن که شما مؤسس یا رادیوی پیام شهر نو رادیو شما در هنگامی که فعالیت میکردیم رادیو شما است، همین طور فکر میکردم. ولی رادیو این در اساس رادیوی سیمی نسیم شهر نو تأسیس شد. رادیوی پیام شهر نو از جانب حکومت ناحیه، این رادیوی دولتی است، رادیو خصوصی نیست. یعنی در زمینه یکون رادیو دیگر؟ بله، رادیوی سیمی نسیم شهر نو بود، در زمینه همین رادیوی پیام شهر نو موجی پخش شد و خب ما رو دعوت کردن که من در همون وقت در رادیوی خاور که اونا نو تأسیس بود در اونجا فعالیت میکردیم و رفتیم در اونجا همچون سرمحرر و رهبر رادیو اون وقت رهبر ناحیه اسمت الله حاکم اسمت الله بودن. اسمت الله حاکم زاده اسمت الله حاکم بودن. ایشان دستگیری میکردن اهل فرهنگ و مخصوصا در تأسیس رادیو اون رشد و نموش سهمی به اندازه خودشون بودن، دستگیری خیلی زیاد بود
و اون باعث آن شد که خوب اون رادیو رشد کرد و برای هر یک روزنامه‌نگار برای رشد دادن هر وسایل اخبار عامه شرایط مهیا کرد و مخصوصا شرایط آزاد بودن ژورنالیستانش و در پیام شهر نو تا اندازه این چیز فراهم شد، چون از همون شکایت هایی که خوب هم به رهبریت ناحیه فرستاده میشد، هم در دیگر وسیله ها ما میفهمیدیم که شکایت ها از بالای رادیو، از بالای کارمندان سنزور نبود، ولی از بس که دستگیری رهبریت ناحیه بود، در این صورت ما توانستیم که تا اندازه این رادیو را در سطح همین یک رادیوی محبوب منطقه تبدیل بدهیم. بعد بنابر شنیدیم ما بعد از رفتن اسمت‌الله کینزوده رئیس نو ایوب‌زاده شدن، اسمت‌الله ایوب‌زاده، بنابر شنیدیم ما گویا که گپی شما با رئیس نوعیه سابق ایوب‌زاده اسمت‌الله گرفته باشد، بعدا فعالیت شما رو در اونجا محدود کردن، بعدا شما رادیو رو ترک کردید. حقیقت دارد تا کدام اندازه؟ تشکر میکنم. در ناحیه شهر نو اگر شما در همون سالها توجه کرده باشه، میگفتید کدام سالها باشد؟ این تقریبا سالهای 2016 15 16 17 در همین تقریبا همین سالها که گروه‌های افراطی مثلا به سوریه رفتن، به عراق رفتن خیلی زیاد بود و از ناحیه شهر نو بیش از 70 نفر به سوریه رفته بودن. خب ما این مسئله را بر مورد بحث و بررسی قرار میدادیم، همین مسئله ها را عامل‌های پیشگیری کردن اینا موافق شده بودیم موضوع. ولی راهبر دیرکتور رادیو وقتی در مجلس ها میرفتن همیشه می اومدن میگفتن که خب ما را میخزانند و میگن این مسئله را نگوین، کدام مسئله دیگر را نگوین. و من همیشه براشون میگفتم که خیر این مسئله هایی که ما بررسی میکنیم مسئله هایی هست که باید یک رادیو منطقوی گوید و مخصوصا رادیو حکومتی ناحیه شهر نو گوید تا پیشگیری از رفتن جوانان و پیشگیری از جلب شدن جوانان به گروه های افراطی، مخصوصا پیشگیری از سفربر کردن جوانان از جانب گروه های افراطی با هر راهی به سوریه و عراق شود. این مسئله هست که ما هر روز باید بگیم، ما هر ساعتی باید در این رابطه صحبت داشته باشیم، چون اگر کارهای فهماندهی هم گذرانند در ناحیه ها، ولی خوب تا طریق وسایل اخبار عامه شکل درست و خوب با اصولهای خیلی مفید نفهمانه مفید معلومات رسانه، بله نمیشود که اون همه کار حکومت مؤثر باشد. و این خاطر گفتیم که این کارا میکنیم، ولی بعدا صحبت و باز همین طرح حرف میشد که خب در رابطه بس سیاست خارجه صحبت نکنن، یعنی درباره گزارش‌هایی که با خبرهای خارجه میشد صحبت نکنن، ولی ما میگفتیم که آخه یکی از سمت‌های سیاستی پیام همون ساله پرزیدنت کشور ما بس سیاست خارجه تعلق داشت، سیاست بیرون تعلق داشت، یعنی ما همون اساس میکردیم و سیاست در موضوع بله موضوعهای خارجی هم صحبت انجام میشد، برنامه‌ها آماده میشد، هم سیاست داخلی که گفتیم موضوعهای مبرم روز. و بعدا ناحیه ایمو خب بعد از شهر ترسنزاده خب کشور ازبکستان است، رادیو ما در کشور ازبکستان و مخصوصا در ناحیه دهنه پخش میشد. حدودی 10-15 دههای ازبکستان و ولایت سرخندریا از رادیو ما بهره‌مند میشدند و ما موضوعهای را موردی بررسی میکردیم، برنامه و گزارش‌های آماده میکردیم که به مردم اونها تعلق دارد، چون شنونده خیلی زیاد داشتن، تاجیکان برون‌مرز خیلی زیاد بودن، یعنی تنها برای مردم ناحیه شهر نو خب فراختر از اون، چون مردم شهر حصار هم خیلی زیاد گوش میکردن، شهر ترسنزاده هم زیاد گوش میکردن، بعدا گفتم دهه‌های نزد مرزی ازبکستان که گوش میکردن، از بس که رسانه‌های اونها بیشتر در تاجیکستان محبوب بودن، در رادیوی اونها در شهر ترسنزاده ناحیه شهر نو محبوب بودن و این رقابت است. ما هم می‌خواستیم که رادیوی ما هم در اونجا محبوب باشه، یعنی ما برنامه‌های آماده می‌کردیم که خوب رقابت پذیر باشیم و
اما بعدا همین حرف‌ها اکنون برای من کمتر گفته شد چون من چون سرمحری بود برای من میگفتن، ولی این بیشتر دیرکتور رادیو میگفتن که همین خولا. خب یعنی من میدیدم که آهسته آهسته خب فضا هم کمی تنگ شده است. بعد یک چیز دیگر هم گفتین اوزی وایدا این مسئله گفتگیتون دا در اون جو مثلا همین مسئله که شما گفتید دایره فعالیت شما رو محدود کردن گرفتن. بعداً مثلا این رادیویی که امروز شما فعالیت کرده استودید در رادیوی تاجیکستان در مقایسه با همون وقتی نه رادیوی شهرنا پیام شهرنا کار کردهتون همون مطالبی که در اون گزارشایی که در اونجا آماده میکردید در همین رادیوی امروزه فعالیت میکردهتون همون فضا رو اجرا کرده میتواند یا نه یا اینکه در این جرم محدود است یا آزادتره؟ خب اینجا آزادتر با اون خاطره که اگر شما توجه به همون اداره برنامه‌های اداره تحلیلی رادیو تاجیکستان توجه داشته باشید خیلی آزاد است، خیلی موضوعهای مهم بررسی می‌شود. یعنی آزاد؟ بله درست است که خب هر چیز در دایره قانونگذاری‌ها و خب چارچوبه‌ای که خب اون مثلا با تحقیر و توهین و این چیزها نرود، این چیز هست در همه رسانه‌ها این چیز دیده میشه. یعنی اما خب این خیلی آزادتر از اونه که بود چون اون منطقه است. شما بدانید که در منطقه همه متخصص نیستن، همه کارمندای این یا آن ساختارها متخصص نیستن. عادی ترین چیزی که شما مورد بررسی قرار میدید خیال میکنن که اون بیرون از قانونگذاری هست، بیرون از اون اتیکای ژورنالیستیک رسالت همون ژورنالیست. و فرض مثلا من مثال عادی میارم، کدام وقت یک سرود ازبکی در رادیو پخش شده بود و یک ناظر منطقوی اومدن و گفتن که چرا همین سرود ازبکی را پخش کردید؟ ولی ما گفتیم که شما کی؟ گفتن که ما ناظر منطقوی. ما گفتیم که ناظر منطقوی همون وقت میتواند به کار ایجادی ما تعلق کند که اگر خب شاید اون به ترتیب شده باشد، قاعده ویران کنه این چیزهایی که باشد. ولی این مسئله ایدئولوژی است. من میفهمیدم که اگر با اداره ما با این مسئله خب راهبر اداره ایدئولوژی ناحیه بیاید یا معاون صاحبی بیاید مقامات قدرتی اینا که به مسئله ایدئولوژی تعلق داره اینا بیان، شاید که ما میگفتیم که هم برای شما پاسخ میگیم. ولی که شما اومدید خواهش میکنیم که برایت وگرنه با سردارتون شاید تماس میگیریم و میگیم از حد وکالت‌هاشون بیرون در اومده دخالت میکنیم. بعدم شما خودتون با خواهش خودتون رفتید یا اون اشاره از جانبی رهبریت مقامات شد که شما ترک کنید این وظیفه رو؟ وظیفه سرمحرری رادیو من پیام شهری رادیو نه، من خودم رفتم به خاطر که من گفتم که در بالا من یکمش این که شرایطی که باید فعالیت کنه شرایط مالیوی خوبتر باید فراهم میشد یکم عامل. دوم عاملش گفتم آهسته بعضا از آزادی هایی که در دوره حاکمی قبلی بود همین چیز محدود شدنش احساس میکردم. اونانی که خوب روشن برای من همین کار نکنه ولی به هر وسیله های این محدودیت ها رو احساس میکردم و به همین خاطر من گفتم که خب بگذار ما یک گروهی ایجادی را آماده کردیم. اگر شما اهمیت داده باشید من در اول از مکتب میانه شروع کرده روزنامه‌نگار تیار میکردن در ناحیه شهری تا اونی که اونا خبرخوان شوند، گزارش نویس شوند، خب مصاحبه کننده شوند. اگر مخفی نباشد کی هنوز فعالیت کرده است اونا؟ خب اونجا یک دخترک داشتیم با نام موزونه بودن، موزونه و آراسته یک دخترک دیگر داشتیم. خب حکمدین بودن، حکمدین همون دانشگاه خوندن. بله این کس دانشگاه خوندن هنوزم فعالیت میکنن. عبیدالله بودن که دانشگاه خوندن. ولی خب اونایی که زینب یک دخترک دیگر بودن که حالا در فیسبوک اگر ببینید زینبی یوسف جون هستن. این نفرم خطا نکنم صفی 10 میخوندن و اینجا اومدن خبرخوانی را. اولین خبرهایی که صدایشون پخش شد در رادیو پیام شهری شد. موضوعنا هم
همین طور. خب آراسته هم همین طور و چند نفر دیگری که من همه اونا را در یادم نیست. یعنی ما یک گروهی مکمل در اونجا آماده کردیم که می توانستن هم گزارش کنن، هم خبر خوانن، هم برنامه‌های مستقیم. چون سریا بانو بودن که برنامه مستقیم فراغتی می بردن، یک نفر خیلی فعال داشته. عبیدالله بودند که فراغتی می بردن و از روی ژانرها کار میکردن. حکم‌الدین خیلی بچه بقوت شدن، مثلا مصاحبه خوب کرده میتونستن، گزارش خوب کرده میتونستن، خبر خوب نوشته میتونستن. یعنی از روی ژانرهای اخباری ژورنالیستیک حکم‌الدین هم میتونستن که این کار را انجام بدن. یعنی من اکنون خوب دیدم که در اینجا علاقه متخصصی تیار شدن، در خب هم از جهت تکنیکی هم، چون من از بس که میدونید در رادیو امروز تا با افیر برآمدن همه کار ما خودمون میکنیم. بخشی قسمتی زیادی فعالیت شما در همین رادیو امروز شده. بله، همون کارهای تکنیکی هم خودمون که میکردیم. با گروه‌های تکنیکی هم بعضی چیزهایی که ما میفهمیدیم میفهمیدیم، بعضی چیزهایی که نمیفهمیدیم از دیگر جا متخصص میآوردیم، متخصصان میفهموندن. یعنی گروهی تکنیکی ما هم در اونجا بقوت شد. به همین خاطر دیدم که میتوانن خودشون کار پیش برن. به این خاطر من قطعی فعالیت کردم، رفتم باز، چون دعوت ها خیلی زیاد از رادیو امروز شدن چند مرتبه. نه مثلا یک وای است سعید اسمون مثلا وقتی که شما همچون متخصص همچون کادر از دیگر جاها شما رو طلبگور شما زیاد است، چرا مثلا حکومت نویت شما رو نخواست که در اونجا بسید؟ موضوع اساسی همین است. خیلی بگذار نخواستن چون که نمیخواهند، این مسئله دیگر مسئله. باید مسئله فعالیت شما در رادیو امروز رو کم اگر در بارش صحبت داشته باشیم. من یاد دارم که یک ژانر مخصوص از جانب شما همون وقتا در همین رادیو امروز با یک صدای مخصوص از جانب شما صدا میداد. بعضا یک رکلام هم شنیده بود، دهشت مثلا دانشجویان قهوه رو با چنگک می نوشند، در همین افیر رادیو امروز پخش میشد و مخلص زیاد هم پیدا کرد همین مسئله. بعدا همین وای رو شما بحث کردید با یک نفر دیگر هم تقلید بر شما کرد، متاسفانه نتوانستم رو صدا همین پیدا شدن همین ایده چی بود و چگونه شما همین شروع کردید. خب تشکر میکنم. من انتظار داشتم که همین سوال میشود، چون هر صحبتی که انجام میشه میدیم این سوال میشود. میدونید مسعود، مسئله خب صدای خاص و اصول مخصوص خواندن همون سرلوحه های روزنامه امروز نیوز در آن بود که خوب خودی شما بیننده هم شاید بداند که امروز نیوز با امروز یک بودن، پیشتر هم از یک نفر بودن، رهبر قبلی همین رادیو و رهبریت رادیو میگفتن که خب این روزنامه را موضوعش باید اعلام کنه. خب از بس که موضوع جالب بودن در روزنامه، هرچند سرلوحه‌های خیلی جالب هم مونده میشد، ولی سنساسیونی، بله سرلوحه‌های خیلی متخصص خوب بودن، سرلوحه‌های خیلی خوب و بعضا روبریک‌های خیلی خوب هم در اونجا بود. ولی اونا میدین در بعضا موارد ما باید با سمتی به طور خودمون آماده میکنیم بعضی چیزهای دیگره. همینطور آهسته آهسته خواندیم و شنونده هم دیدن، شنونده ها گفتن که خوب است، یعنی اونا که قبول کردن، گرفتن، تعریف کردن، ستایش شدن گرفت، ما هم هوا گرفتیم، اونا ادامه دادن گرفتن. میبینیم که این باز ستایش بیشتر است، پگاهش از اونا باز بنابراین ما همین را گویا که با بعضی آدما معقول نشده باشد. بله این چیزا نه شما میدونید که بعد از قطع کردن همین خواندن کلاچه ها خیلی زیاد شد که گویا نبردن محکم کردن شاید نه اگر بعضا یک گپ بود که صدای سید احسان رو محکم کردن. یعنی این حرفا شد. من گفتم که در اولی صحبت اگر اهمیت داده باشید ما گفتیم که ما استعفا دادیم، در همون وقت راست اومد استعفای ما که از رادیو امروز رفتیم، وگرنه بعد از اون خب چند نفر دیگر ادامه دادن اینا، ولی از بس که موفق نشد، چگونه که خودتون گفتین موفق شاید نشدن،
به این خاطر زیاد ادامه نداد. همون اصول دیگر نمیخوندن، شاید به طور دیگر میخوندن، اما همون اصولی که ما میخوندیم اونا دیگر ادامه ندادن. به اون خاطری که هر مراتبه که میخوندن، من در همون یک روز دو روزی که من نمی بودم دیگر هم کارون میخوندن اینا گپ و کلوچه خیلی زیاد میشد و بعدا میگفتن بیا خودت خون. نشیخونموز میگفتن که دهشت سید اسلام. ولی یعنی حرفا زیاد بود. ولی گپ در سر اون است که بعضا سوال‌ها میشود که چرا امروز این چیز گفته نمیشد. مثلا از سال 2015 تا به سال 2022 که در رادیو امروز کار کردم میگفتن که چرا همون طور خوانده نشد. ولی که میگفتم که اخیر من یک روزه موضوعی که بررسی میکنم در برنامه منبر رادیو امروز، اون یک موضوع را فرا میگیرد و یک موضوع را در اطرافش همین یک طرز خاص خوندن اونقدر شاید که پسند نباشه، چون صدا خیلی بلند، صدا خیلی به طور جدی خونده میشد، ولی اون یک موضوع است. اما در برنامه در روزنامه امروز نیوز شاید که 10 موضوع بررسی میشد و اون 10 موضوع را 10 سرلوحه میمونه، 10 حرفای جالب میمونه، شوخی به طور شوخی چیزی می‌نویسید در اونجا می‌خونید، به طور جدی چیزی می‌نویسید می‌خونید، به طور طعنه کردن چیزی می‌خونید، به طور سوال دادن. اینا خواهید نخواهید که خوب جلب میکنه شنونده را، برای بعضی‌ها سخت میرسد، برای بعضی‌ها خوش قبول میکنن. یعنی خواهید نخواهید بعدم بینن گوش میکردن، معقولشون هم شاید گوش میکردن. بعدم یک گپ هم بار اومده بود که گویا کدام شوختب به نزد شما اومده، صدای شما رو ثبت کرده، با همین نوعی که شما آواز میدید شوخی‌های شما رو رسانه‌ای کرده بود. اینجا دو حالت بود. یکم حالتش یک نفر صحبت داشتن اومده از من، اونم از اینترنیوس بود و از اپلوس، چون در از اپلوس پخش شده از اپلوس بودن، ولی اون نفری که این صحبت انجام دادن اونها از اینترنیوس بودن و همینطور صحبت انجام داده بودیم و منم یک روزنامه گرفتم امروز نیوز، یک سرلوحه‌اش دو سرلوحه‌اش خوندم و اون پسند نشد، دیگرش خوندم یک مرتبه دو مرتبه همون گرفتم عیناً، در حالی که میشد که اون برای اونی که یک هم کسب خود با اصلاح دلیل مولی خیچیش نکردن هم چیزی که بود هم تا موندن. شاید که من همجا یک حرفای دیگر هم میگفتم همش پخش میشد. به همون خاطر شاید اگه قسمتی اول خیچی میکردن بعدش میگذاشتن مشکل ایجاد نمیشد. بعدا اوکی همون طور مونده شد. این هم مشکل نداره چون به طور کسبی گذاشتن که مثلا نه تحقیر و این چیزها در حرفای غیر اخلاقی نبود، هم چیزی که طرزی که میخونه اون چیزی پشتی پرده چیزی که بود ولی در پایان همون نوشته اینقدر حرفای هم تحقیرم بود هم ستایش هم بود، هر چیزی که بود بعد رسانه شدن. ولی بعد رسانه شدن در زیرش می‌نویسن. شما را خیلی تاثیر منفی نرسوند؟ نه خب من وظیفه‌مو اجرا می‌کردم. درست است که تاثیر میرسونه، درست است که هر چیزی که می‌خونه نه اینی که رسانه کردن شوخی شما رو نه، من گفتم که در بالا خود نخواهید تاثیر میرسوند. خب ما هم انسانیم، ما هم هر حرفی بد می‌نویسن، هر حرفی یا تحقیری هم که باشه برای ما هم سخت میرسد. ما نمیگیم که نه برای روح روانی ما تاثیر میرسونه، ولی بغیر از من دیگر کس باشه، شما هم باشید، بغیر از صبر کردن تحمل کردن باید چیکار کنید؟ با نفری که بدتون میگه بد نمیگویید، چون بد که گفتید و اونم باز بد میگه، همون آتش علنگه میگیرد. نه سر اینوی نیست، مثلا اینترنت، مثلا کیبربولینگ. بیایم درباره منبر گپ زنید. مثلا از ارزوی سویف تا وقت حرفی شما بود اگر خطا نکنم. بله دلیر میبردن هفته. بعداً دلیر امامعلی اون رو دوام داد، دلیر امامعلی. بعداً باز شما ادامه دادید، نامش رو عوض کردن منبر. در همین فعالیتی که منبر بردید بسیار مسائل چالش برانگیز، بسیار مسائل داغ روز رو مطرح میکردید. خیلی مردم خوب قبول میکردن. با جون شما یکون تهدید، یکون نفر رو پیدا میشدن که تهدید کنن. یا که تلفنی یا که مثلا طریق شبکه اجتماعی. من شما رو فهمیدم.
نوش هم نگوید یا که نیهوچ هم نگوید، فقط های نه. حدودی 7 سال برنامه منبر پخش شده است. تا 2000 برنامه در برنامه منبر پخش شده است و شاید که از روی 1000 بیشتر از 1000 موضوع، چون بعضی موضوعهای 2-3 روز ادامه میکرد. 2 ساعت برنامه منبر میرفت ولی یک موضوع 2-3 روز هم میکشوند به خاطر که بحث برانگیز هم بود. بعضی بحثا در 1 ساعت میبینم که موضوعی بررسی قرار گرفت و همون تا به آخر مسئله بررسی شد، بعدا ختم میکردیم. در 1 ساعت بحث میکردم ولی در بیشتر موارد از 2 ساعت زیاد میشه. خب حالت‌هایی که گفتیم تهدید باشه، این چیز مسلم است. دلخواه روزنامه‌نگار وقتی با موضوعهای بحثی و موضوعهای اجتماعی سر کار میگیرد، اجتماعی سیاسی، خواهید نخواهید که نافهمی میشود. منم از جمله دیگر روزنامه‌نگارایی هستم که به همین موضوع بحث بررسی میکردیم و همین گونه تهدیدها، همین گونه بدگویی‌ها، همین گونه حتی به نهادها شکایت کردن خیلی زیاد میشد. من خب صدها حالت را میتونم مثال بیارم. من ببینید بعضا بحثایی که سطحش خیلی بالا بود، موضوعی که سطحش بالا بود، اون طرفش اون جانب قضیه نفرای خیلی برومند و معلومه که اونا تاثیرگذار هستند، ولی این طرفش مثلا مردم در این صورت میبینید که اونقدر تهدید هم نیست، چیزی هم نیست، ولی یک بحثی که هر دو جانب نفرای عادی هستند در اینجا تهدیدهای میکنن، خیال میکنید که دنیا داده سمو نفرای خیلی تاثیرگذاری هستند که میتونن هر کاری که خواهن انجام میدن. به همین خاطر این چیز برای ما عادی از کسب خود شما شده گیرید یا بگویم مثلا شد وقتی که مثلا تهدید و فشار و وزنی کار گفته باشید که من روزنامه‌نگار نمیشدم. نه، من هر وزمینی هم که میشد اینه در تقدیر می دونستم و میگفتم که اکنون اینه ما انتخاب کردیم این کس و باید این اینجا میکنم. مثلا من هم میتونستم که مثل بعضا از دوستان دیگری که سمت دیگری همین پیش برده برنامه ها را مثلا فراغتی را میگیرن یا ورزشی را میگیرن یا یک سمت دیگر آسان است، آسان در اون مشکل دارد، ولی اینگونه بحثایی که خیلی وزنه اینگونه نمیشد. مثلا به نهادهای قدرتی دعوتشان نمیکنن. حالا اگر شما به یک اداره قدرتی روان دلخواه اداره هم باشد، اگر بهترین مناسبت هم کند، ولی شما بدانید که شما به یک اداره رفتید تا به صحبت کردن با یک مسئولش شما حالت روانیتون طرز دیگر می شود. بله، در این صورت منم شاید فکر میکردم که اگر من فراغتی میشدم یکم مراتب به همینجا نمی اومدم. شاید اگر من ورزش میشدم من به اینجا دعوت هم نمیکردم، موسیقی و این چیزها باشه. گذشته از این وقتی میروید به یکم اداره کار شما بود نمیشود، مناسبت معامله طرز دیگر میشود، چون میدونن که این نفر تنقید میکند و گفته خودشون تحلیل میکند. این نفر شاید که خب میدونید مناسبت رهبریت با این نفر طرز دیگر است، مناسبتی ساختارها با این نفر طرز دیگر است و کاری که باید انجام بشود انجام نمیشود. یعنی به این حالت ها گرفتار میشوید، یعنی به حالت روحی شما تاثیرگذار هست. ولی من میگفتم که هر چیزی که میکنم که در دایره قانونگذاری است، هر چیزی که میکنیم که رسالت یک روزنامه‌نگار تحلیلی است، رسالت یک روزنامه‌نگار. به این خاطر هیچ وقت از این برای خدمت به وطن، برای خدمت به وطن، به ملت، به دولت، به این خاطر من هیچ وقت به خودم این روان نمیدونستم که پشیمان از این کسب باشم. چرا مردم عین ها این روزها با ژورنالیستان باور ندارن؟ نه در عموم من گفته ایستادم، شاید برای اون نفر باور داشته باشن، لیکن در عموم با ژورنالیستان باور ندارن، با روزنامه‌نگاران باور ندارن، با یک نگاه نو باور نو با آنها نگاه میکنن. چرا؟ خب از دید سوالتون به سوال پاسخ میگم. شما اگر به فرزندتون یک چیز را وعده کردید ولی اونم ندادید، 10 مرتبه وعده کردید میکنم برای خودت ماشینی
ماشینچه میخرم، ولیگ میخرم، دوچرخه هرچی میخرم ولی نکردید. آیا فرزندتون به شما باور میکنه؟ باور میکنه. یعنی ما هم اکنون همایمونه متاسفانه در این موردها بعضا ساختارها به این مجبور میکنن. مثلا پاسخ هم میگیره در این خبر وقتی میدهن، وقتی شما این چیزا گپ میزنید ولی میبینید که همون کار انجام نمیشود. نه بعضیش هست که سعی رسون، بعضی چیزها هست که بیرون از ساختارهای مثلا قدرتی دیگر بعدا یک چیز دیگر است. ژورنالیست امروز اکثرا هم کسبان ما از گفتن حقیقت در دلخواه موردها با استثنای چند نفره خود سنزوری میکنن. نمیگم که نمیگن، خود سنزوری میکنن، احتیاط کارن، زیاد چیزا نمیخوان دردی سرسار شود برای خودشان. چون شاید که قانونگذار واقعا قانونگذار اونا را محدود نکرده است. در صحبت‌های مثلا حتی رهبرت کشور هم میگن که شما تنقید کنید تا اصلاح شود. همین مثال تنقید سوزنده، بله سوزنده باشد نه سوزنده. ولی دیده و دونسته ما خود سنزوری میکنیم. چرا همین کارو میکنیم؟ چون میدونیم که در سطح بالایی، در سطح قانونی، در سطح پایانی مشکل ایجاد میشود. عادی ترین چیز که در میبینید مشکل شما درجه بررسی میکنید ولی میبینید در ناحیه‌تان شاید مشکل ایجاد میکنه به خانواده شما. مثلا شاید برق و یک مسئله عادی که و این خاطر خود سنزوری احتیاط کار میشه. اینا باعث اون میشد که او ژورنالیست نمیخواد همه چیزی که میخواد بگه. دومش این که برای گفتن حقیقت ها، برای گفتن واقعیت ها چیزهای دیگر هم میتواند که باعث شود که برخورد مسئولین در دایره قانونگذاری ها باشه، برای گرفتن معلومات و مشکل نداشته باشد. خب بعدا یک نکته دیگر همین است که ژورنالیستان کسبی که اونها خب واقعیت تا بگوین، اونها تحلیل خوب کنن، ببینید خیلی کمی در کم داریم. چرا؟ اون شرایطی که رسانه ها پیشنهاد میکنن، خود رسانه های دولتی خود غیر دولتی پیشنهاد میکنن، یک روزنامه‌نگاری که خیلی حرفه‌ای است، خیلی خوب صمیمی کار میکنند، او کار نمیکنند. و همین خاطر بهترین روزنامه‌نگاران ببینید در رسانه‌های خارجی کار میکنند. بهترین روزنامه‌نگاران مثلا در خارج کشور هستند. ببینید یک در امریکا چندین روزنامه‌نگاری خیلی واقعا داریم که در امریکا کار و فعالیت میکنن، چون در داخل کشور نیستن. در اروپا میدونم چند روزنامه‌نگاری داریم که رفتن، در روسیه میدونم که چند روزنامه‌نگار، در ایران، در هر جای دیگر روزنامه‌نگارای خیلی حرفه‌ای و خیلی کسبی داشتیم رفتن کار نمیکنن. مثلا مونده است به چند نفر. بعداً خب همین عاملش فکر میکنم کفایه است. نه بعضا مثلا زنگ میزنید برای اون مشکلات، مثلا اصلا چیزی که هست، من واقعیتی که من خودم برخورد کردم، حتی همون نفرایی هستن که از اون کابینه با استیلوی مردم خوشش نمیاد که از کابینه بیرون برای این حالت هم هست. چون که وقتی که مراجعه میکنید مسعود شما اینا در یاد من آوردید، همین عاملش هم گپ زنم. تنبل شدن به اون خاطر است که خب من در مراتب دیگرم اینا گفته بودم، بار دیگر میگم. خب یک ژورنالیست میخواد که یک چیزی کسبی آماده کنه، مثلا یک مواد کسبی که مردم براش باور کنن، مردم توجه داشته باشن. مثلا ببینید که شما یا من باید در رابطه با یک موضوع صحبت داشته باشم، باید یک تحقیقات گذارم. خب من باید روم خب با مصاحبم مثلا در ورزا باشه با اون صحبت کنم. از اونجا بیام یک مصاحبه من در شهر حصار است، باید من روم در اونجا صحبت کنم. باز میبینم یک مصاحبه دیگری من یا حالت من روم در خب من دور نمیگم ولایت ختلان نمیگم، من مثلا سوغد و بدخشان نمیگم، مثلا در شهری نبرود بله صحبت انجام بده. ولی برای یک همین جا رفتن میبینید چقدر خراجات میشه، ولی اون خراجات باشه اداره نمیتوند پرداخت کنه. وقتی اداره پرداخت کرده نمیتونه، وقتی رفت به حکومت دلخواه شهر یا ناحیه ها رفت، او دستنگر است که از حکومت براش یک مسئولیت
یا حالت دیگر نقل میکنم پیش گفتونده وقتی که دعوت کردن روزنامه‌نگار رو یکی از من ماشینا میگیرم مردم روزنامه‌نگار رو میگیرن میبرن روزنامه‌نگار میداره مقامات نوعی محل از اون طرف میبرد با نماینده مقام طرف اون میگه ما رو هم مردم مجبور کردن آوردن. درست است و همون خاطر گفتم که وقتی روزنامه‌نگار خودش سیر نیست وقتی خودش احتیاجمند نیست وقتی تا اونی که روزنامه‌نگار احتیاجمند نباشد از جهت مالیوی خوب باشد از جهت خوب کسبی هم خوب باشد در این صورت باور کردن به روزنامه‌نگار زیاد میشه و این خاطر است مثلا روزنامه‌های مشهوری ما یا خوب رسانه‌های مشهوری ما دارن چند روزنامه‌نگاری انگوش روزنامه‌نگاری خوب هم دارن ولی بعضا روزنامه‌نگاری دارن که اونم زندگی بله و اون خاطری که اونم میتواند که مواد کسبی کند ولی اون زندگی دارد با 800 سوم 900 سوم با 1000 سوم نمیتونه مواد کسبی مونده کنه. پس یک روی دیگر دارد وقتی که نمیتواند امکانش رو ندارد وظیفه رو ترک کند جای رود که مثلا جای رود که از اون رو تامین معاشش مثلا به کجا رود آزادی پر از روزنامه‌نگار شده است بی بی سی پر از روزنامه‌نگار شده است که اون معاش خوب میدن بعضا رسانه‌های دولتی ما پر از روزنامه‌نگار شدن اگر معاش اونایی که معاش کلان دارن او باید به کجا رود یکم بعدا با این روزنامه و دیگر وسایل اخباری اونا کی کار کنند مثلا من یک مثال میآورم در رادیو امروز سرمحررش 1400 تومان معاش میگرفت مثلا من سرمحرر بودم در دوره‌ای که پیش از فاروق ولی که بنا فاروق شدن پیش از اینو مثلا 1400 تومان معاش میگرفت خبرنگاراش مثلا به فرض مثال 800 تومان و 1000 تومان معاش رو 600 تومان هم معاش میگرفتن من چگونه من سرمحرر از اون طلب میکنم که یک گزارش خوب آماده کنم به همین خاطر منم نمیتونستم من جایی که روان میکردم کوشش میکردم از حساب خودم راهکاراش بدهم که رود مصاحبه گیرد رود جای واقعه بیند از جای واقعه گزارش آماده کند رپورتاژ دهد یا بیاید در اینجا گزارش آماده کند از شاهد از نزد صحبت کند یعنی وقتی او وضع مالیویش خوب نیست ما از گروه کنیم یک رسانه خصوصی محبوب ولی معاشش اینقدر است خب در این صورت واقعا درآمد او داشت ولی نمیدونم مثلا درآمد غیر قانونی این چیز بود که همه جا میدونن ولی یعنی باید رهبریت روزنامه ها و مجله ها یا رادیو و تلویزیون ها اینا باید تنها فکر خودشون نکنن چون در ما همین طور شده است که بعضی از رسانه ها فقط فکر خودشون همین آوردن که راهبر گذاشتن مؤسس آورد در اونجا راهبر گذاشت فکر میکند که همین پگاه از کار میرود و پگاهش آخر دنیا است براش تمامی درآمدها رو میگیره فقط برای خودش میکنه خانه و ماشین و در و همه چیز برای خودش میکنه ولی برای روزنامه برای پیشرفت اون وسایل اخباری عمومش هیچ کار انجام نمیدهد یا که اون لایحه‌ای هم که میشه مثلا لایحه‌ای میبرد از سازمان‌های خارجی با هر راه مبلغ میگیرن ولی همونه کوشش نمیکنن که مثلا همون 100% باشد حداقل 50% به روزنامه‌نگارا معاششون خوبتر کند برای هوس‌مندیشون مبلغ زیاد بیاد همین چیز نیست وقتی همین چیز نیست روزنامه‌نگار هم کوشش نمی‌کنند که مواد کسبی آماده کنند پس با شبکه‌های اجتماعی رو آوردن روزنامه‌نگار کسبی رو که ما وقتی آخر دیدیم یوتیوب در آورده استودن مشکل امین است یا فضای آزاد است یا اینکه مبلغ هر دو فضا هم آزاد است و بعداً مبلغ چون اگر مبلغ خوب باشد چرا همین من یک چیز است چرا خبرنگاران آزادی با فعالیت بلاگری مشغول نمیشوند یا بی بی سی یا رسانه‌هایی که خب از روسیه مبلغ گذاری شدن مثلا مثل خب سپوتنیک و دیگر اینجا بلاگر نمیشوند ولی میبینید یک رسانه
ملی بلاگر می شود، یک رسانه دولتی بلاگر می شود، می‌بینید در شبکه‌های اجتماعی و مخصوصا در یوتیوب این چیزا خیلی زیادن. چرا؟ به اون خاطره که اون معاشی که میدین براشون نمیرسه. هم روزگار دارن، خراجات این می‌بینید یک خلطه ارتای 400 سومون شده است، ولی او یک معاش میگیرد. اگر ارده گیرد روغن گرفته نمیتونه، اگر روغن ارده گیرد به مثلا لباس و این چیزا گرفته نمیتونه، مجبور میشه شود که به فعالیت بلاگری مشغول شود و حرفایی را گوید که باید اصلا نگوید، ولی این کار میکنه. چرا؟ او مجبور است. و همین خاطر اگر همین حالت همین طور شود و خب معاش بالا باشد، من فکر نکنم که بهترین روزنامه‌نگاران ما در رسانه‌ها کار نکنند. مثلا ما داریم بهترین روزنامه‌نگار ولی در رسانه‌ها کار نمیکنند. دلیر میتونست در یک رادیوی چون صدای خوب دارد، خوب مهارت خیلی زور خوب دارد، اون میتونست در یک رادیو، یک تلویزیون، یک جای دیگر فعالیت پرثمر داشته باشد، برنامه‌های نو آماده کند. خب برنامه‌های خیلی خوب بررسی ببینید که چگونه بررسی میکنه. اون میتونست که در رسانه‌ها بررسی کند، ولی مجبور است چون نمیخواد زندگی خوب داشته باشد. اونم میخواد که شرایط خوبه که دیگر کسا برای فرزندانشون آماده میکنن کنن. مجبور میشد که در مثلا یوتیوب و این چیزا فعالیتش همون فعالیت روزنامه‌نگارشان باشد که نه ادامتی. بیاد خیر مسئله یعنی وقتی بلوگری گفت در مورد شبکه‌های اجتماعی بعضی مشکلات رو مثلا گذاری کنیم. در برابر اینی که شما مثلا نطاقی میکنید در رادیو، در شبکه‌های اجتماعی مخصوصا در یوتیوب کانال هم دارید. بله. هرچند که به طور حرفه‌ای در یوتیوب فعالیت نداره. فرقیت هر جمعی شما در چی میبینید؟ مثلا حاضر مردم بیشتر از رسانه‌ها، مثلا از تلویزیون، از رادیو، از روزنامه دیده بیشتر رو با اینترنت آورده ایستادن. یعنی یک نوع کوچیش به نظر میرسد. بله. حالا همین اینترنت، شبکه‌های اجتماعی بعضی از وظیفه‌های روزنامه‌نگاری را گرفته است. بعضی از مسئولیت‌های رسانه‌های روزنامه‌نگاری را گرفته است. مثلا حرفیت اخبار، صریحیت اخبار. حالا شما در رادیو بعد از یک ساعت خبر میدید، ولی در همون لحظه‌ای که حادثه پخش شد مستقیما نشون میده در شبکه‌های اجتماعی، در حالی که از همه پیش باید رسانه بگوید، رادیو بگوید، تلویزیون بگوید، خب روزنامه‌ها بگن، ولی میبینید که یک شبکه‌های اجتماعی مثلا سامانه‌های اجتماعی، سامانه‌های خبری بتیم، ولی میبینید که یکم شبکه اجتماعی داره. مثلا در شهر ایسار یک حالت رخ داده صدمه، ولی میبینید که از همون صدمه مستقیما میگه من در اینجا صدمه شده است، من اینجا میبینید از اینجا یک نفری که حالتش خیلی وزنه برآورده ایستاده، من نمیدونم زنده است مرده است، و یعنی بلاگر نامتر نشون داده ایستاده است. و فرض مثال یک میبینید که در یک نفر کسبی یا غیر کسبی هم اینو گفتم میگیرد، اون به خودش که بلاگر و کسبی این صلاحیت مصاحب داشت، یعنی در همین حالت اینو پخش کردنش ممکن است یا نیست. در حالی که این جان داده ایستاده است، باید اینو هرچی بیشتر باید نجات داده شد، ولی میبینید که این همه حالتی فعالتش میگیرد. یعنی همین چیز جوی صریحیت اخبار که از جانب یک رسانه داده شود اینا گرفته است. یعنی این مسئولیت ها را گرفته است. به همین خاطر باید روزنامه‌نگاران هم در همون یک قالب شخص نشوند، باید اینا جای نفرای غیر حرفه‌ای بگیرن، خودشون یعنی فضای خودی را پر کنند، ولی خودشان پیشگام باشن، خودشان بلاگر مثلا در شبکه‌های اجتماعی فعال باشن. یکم اینا باید این خبر دیدن، نه نفری که غیر کسبی است. این چیز خواهی نخواهی جوش هم میگیرد. مثلا حالا کدام وقتی یک بحث داشتیم در رادیو و گفته شد که روزنامه‌ها موقعشون از دست دادن چون خوب جای اونها اینترنت گرفت. درست است. مثلا اون روزنامه شبکه در اینترنت صفحه داره، برای من 5 تومان بر هفته روزنامه نمیخرم، از صفحه چی مطلبی که اون چاپ میکنه از اونجا میخوام، این برای من خوبتر است.
یا خب من وقت ندارم که تلویزیون تماشا کنم، برنامه‌هاشون گرفتن در همون سایتشون گذاشتم، میرم از اونجا همون برنامه رو میخونم. یا در یوتیوب مثلا تلویزیون ورزش کانال خوب میبینم که در یوتیوب کانال‌های مخصوص است، برنامه 90 دقیقه رو من راحت تماشا میکنم، یا برنامه یورگول و این چیزها رو مثلا در یوتیوب است. برای من ضرورت دارد تلویزیون تماشا کنم؟ نه، چون که در اینجا من اینه راحت تماشا کدام وقتی که وقت یابم، یعنی من با وقت و ساعتی پخش برنامه‌های اونها توجه نمیکنم. کدام وقتی که وقتم پیدا شد میدرایم کانالشون یا خب دیگر رسانه اجتماعیشون مثلا میدارم و راحت اون برنامه‌هاشون رو تماشا میکنم. پس چرا مثلا شما کانال دارید در یوتیوب اما با طور حرفه‌ای فعالیت نمیکنید؟ بله، اما خب اگر شما اهمیت داده باشید، من بیشتر سمت فعالیتم یعنی حجم خیلی زیادی کار در رسانه انجام میدم. مثلا در رادیو امروز بودم 2 ساعت در یک روز افیر داشتم و در 6 روز کاری، یعنی 6 روز دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه 5 روزی که باید افیر بود، من 2 ساعتی برنامه می‌بردم. بعد از اون خب اکنون از بس که برنامه مشکلات مردم بیشتر موردی بررسی میشد، تا بگم مردم مراجعت کننده ها را قبول میکردیم، بعضی کارهای بحث میشد، بعضا برنامه هم بحث برانگیز میشد، با ساختارها بحث میکردیم. یعنی حالتی روانی هم تاثیرگذار میشود، خسته میشد، خسته جسمانی نه و خسته روانی میشود. وقتی خسته روانی میشود این کار انجام دادن نمیتونید. برای تاجیکستان هم اومدم اینه که برنامه فرصتی بیان پیش میبرم که اونم 1 ساعت 2 ساعت مستقیما پخش میشود. بعد از اون در هفته 2 گزارش میکنم، بعد از اون یک برنامه دیگری ثبت میکنم. یعنی حجم کار من هر جایی که رفتم حجم کار ایجادی هم در همون سمت خیلی زیادتر میکنم، به خاطر که گنرار بیشتر بگیرم، به خاطر که زندگیم پیش برم. یعنی میخوام از اونجا درآمد باشد. به این خاطر همون قوه و نیرویی که در شبکه‌های اجتماعی باید من مثلا در یوتیوب صرف کنم، کانال دارم منبر امروز در اون صرف کنم، همین چیز کمتر می شود. بعدا کدام وقتی که استراحت باشم، در سوی استراحتی میخوام که اونا یک برنامه داشته باشم. از داخل برنامه ها چیزی را میگیرم در یوتیوب میگذارم، ولی کسبی نیست. چون همچون بلوگر خودم وای بله، حالا همچون بلوگر نتوانستم که خودم معرفی کنم. درست است که بعضا چیزها را میگذارم تا به 1000-2000 بیننده هم پیدا میکند، ولی از بس که نمیتونیم که در سطح کسبی پخش کنیم، چون بیننده هم اگر دید که تماشاش راحت نیست، نمیتونه اون چیزی که میخواهد تماشا کند، چون فقط میبیند که یک رسم گذاشته شده است ولی اون مثل رادیو فقط صدا پخش شده است، بیشتر توجه نمیکنه. چون او یوتیوب برای تماشاش میدارد، برای گوش کردنش که باشد میگه در چند رسانه یا خب پادکست هایی که گذاشته میشد از اونجا تماشا میکنند. به این خاطر خب من بیشتر به فعالیت روزنامه‌نگاری که در رسانه ها مثلا در رادیو هست مشغول میشم، ولی این شاید بعداً طرز دیگر شود، چون من کوشش کرده ایستادم که فعال باشم در شبکه‌های اجتماعی و مخصوصا در یوتیوب. من در فیسبوک و این چیزا فعالتر هستم، ولی در یوتیوب اون مسئولیت دارد، اون باید نواری گرفته شود که یک واحد کاری دیگر تقاضا میکند، بعضا وسیله های دیگری که خوب صفتی خوب باید به نوار گرفته شود و راحت باشد، یک نفری باشد که مصاحبه‌ای که من صحبت میکنم با ما تواند که به سمتی که صحبت میکنم به همون سمت بتواند. این نفر ندارم، ولی تصمیم دارید که در یوتیوب فعالیت خود رو تصمیم هست که با طور کسبی راه بله، بعضا پروژه های خوبم دارم که در آینده این عملی میشد، اون تنها طریق یوتیوب است، ولی این در مد نظرمون هست که در آینده میکنیم. بعضی مشکلاتی همین شبکه‌های اجتماعی را میخوام نظر شما را فهمم. بعضا در همین اینترنت شبکه‌های اجتماعی در شهرها، بعضا در یوتیوب، در فیسبوک، در ادنکلاسنگی که بیشتر در موضوع رویشتر هستند،
اینستاگرام تحقیر می‌نویسن یا که بعضا تحقیرها رو هم مثلا طریق ویدیویی هم میگوین. به نظر شما همین مشکلات مثلا در دیگر وایها کمتر دیده میشه، در دیگر ملت‌ها، در دیگر وایو زمانی، در تاجیکستان، در تاجیک‌ها همین بیشتر به نظر میاد. بله. سبب مشکلات از نظر شما چی است؟ همونا چگونه انسانن؟ چی باید کرد؟ سوالی خیلی جالب است و پاسخ گفتنم برای من کمی دشوار است، ولی کوشش میکنم که شما میتوانید در مراجعت به همه آدما بگید. میدونید حالا در شبکه‌های اجتماعی مخصوصا در یوتیوب ارنا کلاسیک، کم فیسبوک کم سطحش کمی دیگر، چون سطح اون نفرانی که در فیسبوک هستن میبینیم که کیا هستن همه ما میدونیم، ولی در یوتیوب، در اینستاگرام، خب الان اینستاگرام من مثال نمیارم چون من زیاد نمیدونم، در یوتیوب و ارنا کلاسیک در همینجا سطح بیننده ها خیلی نه همشون، اکثرتشون پایان تر است، چون که ببینید که شما یک چیز کسبی میمونه. من بیشتر توجه میکنم یک نفر خیلی برومند کشور یک چیز کسبی، یک چیز علمی، یک چیز خوب وقتی میگذاره بینندش میبینه خیلی کم، ولی یک چیز فحش میمونه بینندش به میلیون میرسه. یک چیزی که مثلا یک کس مسخره کرده است، یک شوخی هایی که اون سازنده نیست سوزنده است، اینا میگذارد میبینه که بینندش اینقدر زیاد میشه. یعنی سطح بیننده های یوتیوب متاسفانه همون قسمی که گفتم خیلی پایان تر است، این خیلی زیادتر است. اکنون آهسته همین موقعش، یعنی نفرانی خیلی برمند هم وارد شده ایستادن. مثلا در یوتیوب هم بینید که حالا در یوتیوب همون افرادی که خوب کمی کسبی ترن وارد شده ایستادن. بیشتر بلاگرایی بودن که سطحشون پایین. حالا میبینه همون بلاگرای وارد خوب یوتیوب شده ایستادن که سطحشون بالاتر است. مثلا من گفتم که دلیل سطح فهمی، سطح دونی، سطح اخلاق. خب چندی نفرای دیگری هستن که روزنامه‌نگارا رو گفتیم اینا وارد شده ایستادن. همون فضایی که با غیر کسبی ها بود، کسبی ها آهسته پر کرده ایستادن. وقتی اینا که پر کنن، خب همه چیز بیننده های خسکی، بیننده های تحقیر کنندن آهسته از من خواهند رفت. اینه که کم شده است در فیسبوک همین تحقیر کردن ها. شاید مثلا بعضا نفران الهیده مخصوص سپارشی بعضا تحقیر ها می نویسن، ولی اکثر که تحقیر های فحش ها می نویسن اینو کم شده است. در فیسبوک این چیز کمتر شده است. در یوتیوب هم آهسته این چیز از بین خواهد رفت، چون وقتی نفرای کسبی می دراین با تحقیرها خب پاسخ سزاوار میگذارن یا همون تحقیرها رو نمیگذارن و چیزی کسبی رو میگذارن بخشیده نشه. در پایان نوشتجات ها آهسته میبیند که یک مرتبه دو مرتبه نظری تحقیرآمیز او پاک کرده میشه. در این صورت او هم قطع میکند نوشتنش و توجهش دیگر جلب نمیکند، نمیبیند دیگر. کی است همون از نظر سیدیسون کی است همون نفری که تحقیر مینویسه در همون شرحایی همون نه راست همون مطلب است؟ کی است؟ بعضا آشکار مینویسن، اکثریتشون مخفی هستن، یعنی با نام‌های مستعار انونیم نمینویسن. بله. کی است؟ البته گوش کنید، البته وقتی یک چیز کسبی است من تحقیر نمینویسم، شما تحقیر نمینویسین، دیگر روزنامه‌نگاران تحقیر نمینویسن، ولی خب یک نفری که نمیدونه تحقیر کردن چی جرم داره اون مینویسه. وقتی همون نفری که نمیدونه شما بدونید که او سطحش هم پایین‌تر است اون مینویسه. یکم دومش این گفتم که با سپارش مینویسه. مثلا یک نفر یا من یا شما یک مطلب نوشتید که یک کمبودی را گفتید، یک کمبودی جامعه را گفتید، کمبودی کدام یک منصبدار را گفتید با سپارش می نوشته و همون هستن که اونا فیک ها هستن که خب شاید نفر خیلی دانشمند است ولی در پشت همون یک نام مستعار پنهان شده و
اون تحقیر می نویسد تا بدون که مردم چگونه بهات داده ایستادن و اون چیزی نوشته اید تو یا اومده کرده اید اینو هستن. ولی اینا خواهید نخواهید آیسته از بین می رود، چون که وقتی با نظرهای سازنده پاسخ گفته می شود، وقتی تحقیر میکند ولی گفته می شود که خب این کار شما خوب نیست، یعنی پاسخش خیلی در سطح کسبی است، آن شرم می‌دارد که در پشت همون نام مستعار هم باشه دیگر ننویسد. یعنی نام دارد، هر نفر ناموس دارد، ولی وقتی می‌بینه که با سراغش با سراغه قلبکی او حرفای خیلی جدی رفته ایستاده است، وقتی تحقیر میشود اونا میگن که این کارش خوب نیست، غیر کسبی است، غیر اخلاق است، غیر آداب است، این حرفا رو که میرود آیسته آیسته اینم شرم می‌دارد، این چیزا نمیکنه. و اون نفرانی که گفتیم غیر کسبان خیلی پرونه، اون خواهید نخواهید میبینه که جای اون نیست. مثلا همون میدون جای اون نیست، چون کم نیست، اونم قد میکنند و میرود به صحیفه های دیگر یا شبکه های دیگری که جای او است، مثلا اونجا میرود و دیگر در اینجا نمیمونه. در آخر تمنیات سید احسان برای ملت، برای مردم، برای شنوندگان، برای اون نفرانی که در شبکه‌های اجتماعی هستند تحقیر می‌نویسند، برای اون نفرانی که تنقیدهای سازنده میکنند، برای اون نفرانی که برای ملت دولت خدمت میکنند، برای اون نفران ژورنالیستان خسکی پیشنهاد چیست؟ برای اون نفران ژورنالیستان واقعی چی گفتنی داره؟ سلام باشن. من باور دارم که خب همه ما شما وقتی طریق کدام وسیله ها من بعد می نویسیم، در آینده می نویسیم، تنها به خاطر اصلاح چیزی باشه. مثلا ما نفرانی هستیم که بیشتر، بهتر یا زودتر از دیگران کمبودی را میگیم، چون با مردم هستیم و بعدا ما ژورنالیستیم. ما باور داریم که هر چیزی که میگیم برای اصلاح کمبودی ها خواهد بود در آینده هم که هست و خواهد بهتر خواهد شد. باور دارم که اون حرفایی هم که وقتی میگوییم نه سوزاند بلکه سازد، یعنی هدف ما همین باشه. ما با غرض نگوییم، چون در اکثر موردها غرض ما بیشتر از واقعیت هم است. مثلا یک مشکلی به ما رخ داده است، همون مشکل جامعه باشد چیزی هم نمیگید، وقتی مشکل خودمان باشد این چیز خیلی زیادتر میشه. مثلا من بعضا روزنامه، حتی روزنامه‌نگارای کسبی را، همون مشهوره، کسبی نمیگم مشهوره، میدونم که اگر در جامعه چی مشکلی باشد اونا نمیگن مشکل شخصیشه، بعدا رسانه‌ای میکنند. یک مشکلی که به خودش به خانواده‌اش اومده است اونا میگیره در شبکه معاصری عام میکند و تمام رسانه در همه جا میگه که همین گونه مشکل اومده است. یعنی روزنامه‌نگار بیشتر غرض شخصیشه، مسئله شخصی خودش در جامعه نگوید، چون چرا اون روزنامه‌نگار است؟ به اون خاطر که تو خدمت میکند برای مردم، اون مشکل عامه میگوید. اگر در مشکل خودش هم گفت که خصوصیتی جمعیتی باشد اون مشکل ندارد، ولی وقتی میبینه که این مشکل خودش که تنها به خودش تعلق دارد، ما در بعضی موارد متاسفانه در نشست‌های مطبوعاتی هم میبینیم که مشکل خودش در رسانه در نزد وزیر این چیزها میگه تا اینکه از مردم بیاد او رهبر به مشکل او رسیده کند. ولی مشکل‌های خیلی زیادی که مردم دارن، جامعه داره، رعیت دارد، از اون ایبو میکنه در اون مورد نمیگه. باور دارم که همین چیز خواهد بود. باور دارم که تحقیر و تهمت ها و بدگویی ها در شبکه‌های اجتماعی، در دیگر وسیله ها جایش حتما حرف‌های سازنده و عبرت انگیز و با آدابانه خواهد گرفت. می‌دار ما امید داریم که از این مصاحبه ما بیننده‌های ما یکم برداشت خوبم کنن. سلام. زنده باشید. سلام.